شاید شما هم سال هاست که دعای افطار را در زمان غلط می‌خوانید و خودتان خبر ندارید. دکتر زاکر نایک با دلایل محکم ثابت می‌کند که 90% روزه‌داران دقیقاً در لحظه افطار دچار یک اشتباه بزرگ می‌شوند. در این ویدیو 15 خطای خطرناک و رایج را فاش می‌کنیم که می‌تواند ثواب روزه شما را کاملاً نابود کند. شماره 6 و 9 را با دقت ویژه ببینید. قبل از اینکه دسته‌های سوم و چهارم را بحث کنیم، آیا می توانیم حداقل رایج‌ترین خطاها را از بخش‌های 1 و 2 لیست کنیم؟ سنگین‌ترین خطاها در میان دسته اول، یعنی خطاهایی که در مورد قوانین و مقررات واجب روزه انجام می شود، رایج‌ترین آنها این است که مسلمانان خیلی اوقات برای روزه نیت نمی کنند. نیت بسیار مهم است. بدون نیت روزه پذیرفته نمی شود. پس نیت کردن واجب است و ما انشاءالله فردا به طور مفصل درباره این بحث خواهیم کرد. دومین خطا این است که خیلی اوقات مسلمانان حتی بعد از اینکه اذان صبح یعنی فجر شروع شده هنوز به خوردن ادامه می دهند. و آنها فکر می کنند که پایان زمان سحری فقط در پایان اذان صبح است. در واقع لحظه ای که اذان صبح شروع می شود، لحظه ای که طلوع فجر آغاز می شود، زمان سحری تمام می شود. پس این خطایی است که معمولاً روزه را باطل یا بی اعتبار می کند. سومین خطا در دسته اول این است که بسیاری از مردم پرداخت زکات فطر خود را به تأخیر می اندازند. و خیلی اوقات آنها بعد از نماز عید پرداخت می کنند. اگر ما زکات فطر را بعد از نماز پرداخت کنیم، آنگاه مثل صدقه معمولی است و جزء زکات فطر محسوب نمی شود. پس این سه مورد سنگین ترین ها در دسته اول هستند. خطاهای رایج در دسته دوم، یعنی خطاهایی که با سنت روزه در تضاد هستند. شماره 1. بسیاری از مردم سحری را حذف می کنند. نمی خورند. برخی از مردم سحری زود هنگام دارند. یعنی سحری را 1 یا 2 ساعت قبل از زمان فجر می خورند. در واقع سحری یک برکت است. هر مسلمانی باید آن را بخورد. و پیامبر فرمود ما باید سحری را تا حد امکان به تأخیر بیاندازیم. ما باید آن را تا درست قبل از زمان فجر بخوریم. سومین اشتباه توسط مسلمانان در این دسته این است که آنها باز کردن روزه را به تأخیر میاندازند. آنها افطار را دیر می کنند. و پیامبر ما فرمود که مردم تا زمانی که در شکستن یعنی باز کردن افطار عجله یا شتاب کنند در خیر هستند. این یعنی بلافاصله بعد از غروب خورشید باید افطار کنند. چهارمین خطای رایج در این دسته این است که بسیاری از مسلمانان دعاهای غیر معتبر یا غیر صحیح را هنگام افطار می‌خوانند. معتبرترین دعا تا آنجا که به افطار مربوط می‌شود این است: ذهب الظما وابطلت الركوع وثبت الارج ان شاء الله, which means that my thirst is quenched. که یعنی تشنگی برطرف شده، رگها سیراب شده اند و پاداش نزدیک یا ثابت است انشاءالله. Inshallah, God willing, the reward is near, God willing. And some people و برخی از مردم وقتی این دعا را برای شکستن روزه می‌خوانند، آنها آن را قبل از شکستن روزه می‌گویند. before they put the قبل از اینکه خرما را در دهانشان بگذارند این را می‌گویند. the meaning says و این با معنا در تضاد است. thirst has معنا می‌گوید که تشنگی من برطرف شده است. وابطلت الركوع. رگها سیراب شدند. Thirst has been تشنگی شما نمی‌تواند قبل از شکستن روزه برطرف شود. cannot be quenched. پس به طور معمول باید بعد از اینکه خرما خوردید گفته شود. بعد از اینکه آب خوردید و سیراب شدید. And you're satisfied. شاید بعد از چند دقیقه بعد از اینکه روزه را باز کردید، سپس می توانید این دعا را بخوانید. ذهب الظما وابطلت الركوع وثبت الاجر ان شاء الله, which means که یعنی تشنگی برطرف شده، رگها سیراب شده اند و پاداش نزدیک یا ثابت است انشاءالله. ششمین خطای رایج توسط مسلمانان در این دسته این است که بسیاری از مسلمانان در هنگام افطار بیش از حد افراطی می‌خورند
و بسیاری از آنها حتی در طول شب به خوردن ادامه می‌دهند. هفتمین خطای رایج این است که بسیاری از آنها در مورد تراویح غفلت می‌کنند. چون تراویح فرض نیست، آنها فکر می‌کنند مشکلی نیست اگر یک مسلمان تراویح را از دست بدهد. اگرچه تراویح فرض نیست، اما یک سنت بسیار مهم است و مسلمانی که تراویح را از دست می‌دهد، مقدار زیادی پاداش را از دست می‌دهد. و بسیاری از مسلمانانی که تراویح را انجام می‌دهند، آنها تراویح را بسیار سریع می‌خوانند. 100 مایل در ساعت. آنها سعی می‌کنند در زمان کوتاهی تمامش کنند و هدف را شکست می‌دهند. در واقع شما باید با سرعت متعادل بخوانید تا مردم بفهمند و پیام الله سبحانه و تعالی را درک کنند. نهمین خطای رایج این است که کسانی که برای اعتکاف در مسجد می‌روند، بسیاری از آنها در طول اعتکاف معاشرت می‌کنند، انگار که زمانی برای دیدار با مردم و دوستان است که این کاملاً مغایر است با سنت. دهمین خطای رایج این است که بسیاری از مسلمانان فکر می‌کنند شب قدر یعنی لیلة القدر در شب 27 رمضان است و آنها تنها در این شب الله سبحانه و تعالی را عبادت می کنند. در واقع پیامبر محبوب ما صلی الله علیه و سلم فرمود شب قدر را در شبهای فرد از 10 روز آخر جستجو کنید. بنابراین لیلة القدر می تواند در شب 21، 23، 25، 27 یا 29 بیفتد. پس این یکی از اشتباهات رایج مسلمانان است. 11مین خطای رایج این است که آنها وقتشان را در طول رمضان در کارهای غیر مفید یعنی بی ثمر می‌گذرانند، به جای اینکه در ذکر و عبادت الله سبحانه و تعالی بگذرانند. آنها باید وقت را صرف انجام نمازهای مستحبی یعنی سنت در کنار نمازهای واجب کنند. 12مین خطا این است که کم دعا می کنند. 13 آنها باید طلب آمرزش کنند. این ماه آمرزش است. 14 آنها باید تا حد امکان قرآن بخوانند تا برکات الله را بگیرند. و 15 این است که آنها روزه میگیرند و خودشان را گرسنه نگه می‌دارند، اما اساساً از نظر ذهنی و روحی برای آن روزه آماده نیستند. و مثل این است که آنها فقط گرسنه میمانند، اما هدف اصلی روزه که کسب تقواست به دست نمی آید. این به طور خلاصه درباره دسته دوم بود.